آقا ساعت 2 شب نشستیم ماهی میگیریم. یه 20 نفری هستن، هیچکی هم ماهی نمیگیره به غیر از این چند تا هندی یه خمیر قهوه‌ای شکلی درست کردن میزنن سر قلابای ریز. تون ماهی میگیرن، ماهی 5 سانتی. ببینم به چه دردی میخوره آخه این ماهی. امیدوارم که یه ماهی نصیبمون بشه. اولین ماهی که بگیرم رفتم خونه.